سلام به کانال زنگ آشپزی، خوش اومدین. امروز میخوایم برای عید نوروز یه شیرینی فوق‌العاده آسون و خوشمزه درست کنیم. یه شیرینی با این بافت عالی که تو دهن آب میشه و طعم و عطر بی‌نظیری داره. میتونین این شیرینی رو به هر شکلی که دوست دارین آمادش کنین و از خوردنش لذت ببرین. مواد لازم: آرد 2 پیمانه یا 250 گرم به علاوه 2 قاشق که جدا ریختمش داخل این نلبکی. پودر قند 70 گرم یا یه مقدار کمتر از نصف پیمانه. 1 عدد تخم مرغ که فقط زردش رو استفاده میکنیم. 130 گرم کره همدمای محیط و 1/4 قاشق چایخوری وانیل. برای تزیین شیرینی هم نیاز داریم به 100 گرم شکلات که میتونین از شکلات تخته‌ای هم استفاده کنیم. و برای تزیین قسمت شکلاتی از کنجد، پودر پسته، نارگیل و ترافل و هر چیزی که دوست داشتین میتونین استفاده کنیم. خب همونطور که گفتم کره رو گذاشتم خارج یخچال و به دمای محیط رسیده و نرم شده. پودر قندم رو الک میکنم و بهش اضافه میکنم و یکم همش میزنم که به خورد هم برن کره و پودر قند. و بعد با همزن 5 دقیقه میزنم تا کره سبک و کرم رنگ شه. حین هم زدنم هر از گاهی دور ظرف رو تمیز کنید و مواد رو هم بزنید که همه قسمت ها خوب زده شه. خب من کره و پودر قندم رو زدم و الان کاملا روشن شده و حجم گرفته. ببینیم مثل خامه نرم و سبکه. نیازی هم نداره که بیشتر از 5 دقیقه بزنینش. یه تخم مرغ داریم که اینم به دمای محیط رسیده. زردش رو جدا میکنم و فقط زرده رو به موادم اضافه میکنم. سفیدش هم که لازم نداریم و میذارمش کنار. 1/4 قاشق چایخوری وانیل اضافه میکنیم که من میخوام به جای این وانیل از یه پاکت وانیل شکری استفاده کنم چون به نظرم خیلی خوشمزه ترش میکنه. خب حالا موادم رو با این زرده تخم مرغم 2 دقیقه میزنم تا کاملا مخلوط شه. خوب تخم مرغ رو با مواد مخلوط کنین و کناره های ظرفم تمیز کنین و بزنین تا شیرینیتون بعد پخت بوی تخم مرغ نده. خب من تخم مرغ و وانیل رو با موادم مخلوطش کردم. حالا دیگه همزنم و میذارمش کنار و کم کم آرد و الک میکنم و به موادم اضافه میکنم و با لیسک مخلوطش میکنم. آرد رو به یک بار اضافه نکنین و کم کم اضافه کنین و خوب مخلوطش کنین. خب آخرین مرحله از 2 پیمانه یا 250 گرم آردمم اضافه میکنم و مخلوطش میکنم تا خمیرم جمع شه. اواخر کار یکم هم زدن مواد با لیسک سخته. میتونید با نوک انگشتتون آرد و به آرومی با موادتون مخلوط کنید. فقط در حدی که آرد مخلوط شه. بیشتر ورزش ندین که به روغن نیفته. از کف دستتون هم استفاده نکنید تا کره آب نشه و خمیرتون به روغن نیفته. ببینی این 2 قاشق آردم من برای احتیاط گذاشتم کنار دستم و همونطور که میبینید من نیازی بهش ندارم و اضافه اومد. پس میذارمش کنار چون معلومه که خمیرم با همون 250 گرم آرد جمع شده و به دستم نمیچسبه. به دلیل اینکه جذب آرد با هم متفاوته، شما اگه 250 گرم آرد رو اضافه کردین و خمیرتون چسبنده بود، میتونید خیلی کم بهش دوباره آرد اضافه کنید. فقط تا جایی که خمیر جمع شه قابل ورز دادن و فرم دادن شه. در غیر این صورت نیازی به اضافه کردن آرد بیشتر نیست چون اگه زیاد به آرد اضافه کنی خمیر سفت میشه و ترک میخوره.
ببینید الان خمیرم جمع شد و ظرفم هم تمیز شده. برای تست خمیر یه تیکه ازش برداریم و تو دستتون گرد و گلوله کنید. اگه ترک نداشت و نرم بود و قابل فرم دادن بود یعنی دیگه نیازی به آرد نداره و اگه خیلی سفت بود و ترک خورد میتونید یه قاشق شیر یا کره آب شده بهش اضافه کنید. من خمیرم و سریع میذارمش داخل یک کیسه فریزر چون این خمیر خیلی زود خشک میشه و اگه خشک شه نمیتونین که به راحتی بهش فرم بدین. خب من خمیرم و 10 دقیقه تا 1 ربع میذارمش تو یخچال که یکم سرش رو خودش رو بگیره و بعد ازش استفاده میکنم تا راحت تر بتونم باش کار کنم. اگر که دوست داشتی میتونی همین الانم ازش استفاده کنی، اما بهتره که قبلش یه مقدار تو یخچال بمونه. فرم با دمای 175 درجه سانتیگراد روشن کنین تا گرم شه. برای پخت شیرینی من میخوام از گلوله های 10 گرمی استفاده کنم. دوباره تاکید میکنم که حین کار حتما خمیر رو بپوشونین چون خیلی سریع خشک میشه و ترک میخوره حین کار. ببینید به این شکل خمیر رو تو دستم گردش میکنم و به شکل لوله در میارمش. و بعد به شکل دلخواه هم داخل سینی فر بهش فرم میدم. نیازی به کاغذ روغنی هم نداریم. میتونین این شیرینی رو هم به شکل نعلی و هم اشکی و گوشواره‌ای درستش کنین. بهتره که همه شیرینی ها هم اندازه باشن که خیلی شکیلتر و زیباتر شه بعد آماده شدن. ببینید تقریبا اندازه خمیر من 12 سانته. من روی شیرینی های داخل سینی هم میپوشونم که اینا هم خشک نشن چون همونطور که گفتم خمیر این شیرینی خیلی سریع خشک میشه. ببینید این یه تیکه خمیر من خشک شد و همطور که میبینین اصلا لوله‌ای نمیشه و ترک میخوره. پس اگه سینی فرتون بزرگه و یا سریع نمیتونین به شیرینی ها فرم بدین، بهتره که یکی یکی این شکلی از داخل نایلون خمیر رو بردارین و خوب بپوشونینش و بعد به خمیرتون فرم بدین. خب اینم از آخرین شیرینی این سینی. حالا سینی فرم رو میذارمش داخل فر از قبل گرم شده تا با دمای 175 درجه سانتیگراد به مدت 12 الی 15 دقیقه بپزه و یکم زیر شیرینیام تله‌ای شه. بعد پخت ببینین که شیرینیامون چقدر بزرگتر شدن. اجازه میدم که از داغی بیفته و بعد به راحتی از سینی جداشون میکنم. ببینین چه راحت از سینی جدا میشه. این شیرینی کره‌ای فوق‌العاده خوشمزه و خوش عطره. ببینید هیچ ترکی هم نداره چون به اندازه بهش آرد اضافه کردیم و نذاشتیم که خشک شه. اینم از زیر شیرینی که یه مقدار تله‌ای شده. اینم از سینی دوم که من آمادش کردم. اگه دوست داشتین میتونین انتهای شیرینی‌ها رو این شکلی به هم بچسبونین و تیزترش کنین. اینم بره تو فر که بپزه. با خمیری که درست کردیم تقریبا میتونید 45 تا شیرینی درست کنید که البته تعدادش به اندازه شیرینیاتون هم بستگی داره. اجازه میدم که شیرینی‌ها سرشن و بعد تزیینشون میکنم. برای تزیین از شکلات استفاده میکنیم که من گذاشتمش داخل یک کاسه آب جوش که آب شه. یکم همش بزن که سریعتر آب شه. خب حالا یه قسمت دلخواه از شیرینیمو میذارمش داخل شکلات و شکلات اضافیشو میگیرم و بعد تزیینش میکنم. ببینید این شکلی دومی هم با کنجد تزیین میکنم. اینم از پودر پسته و پودر نارگیل. همه شیرینی ها رو به سلیقه خودتون تزیین کنین و اجازه بدین که شکلات سرش رو خودش رو بگیره. میتونین این شیرینی ها رو داخل ظرف دربسته تو یخچال نگهداری کنین و 1 ربع قبل میل کردن از یخچال خارج کنین که سفت نشه.
این شیرینی‌ها ظاهر فوق‌العاده زیبایی دارن و طعم و عطرشون فوق‌العاده است. امیدوارم شما هم این شیرینی خوشمزه رو درستش کنین و از خوردنش لذت ببرین و سال خیلی خوبی داشته باشین. پیشاپیش عید نوروز رو به همه شما عزیزانم تبریک میگم. لطفاً اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالم رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.